بسم الله الرحمن الرحیم. آیا دوست دارید که هیچ فقیر و گرسنه و عریان و مقروض و ستم دیده و اسیر و بیماری در روی کره زمین نباشه و ریشه فقر و تبعیض و ظلم و بیماری و فساد و انحراف و گناه برچیده بشه و کره زمین بهشت بشه؟ تنها راه چارش ظهوره و یکی از راه‌های نزدیکتر کردن ظهور احیای امر یا نشر احادیث شریفه اهل بیت علیهم السلامه تا جهانیان با آشنایی با آنها هرچه بیشتر شیعه بشن و تعداد یاران امام عصر عجل الله تعالی فرجه و شریف و دعا کنندگان جهت ظهور بیشتر بشه. حال چه کسی در این عصر کاملتر از همه امر اهل بیت علیهم السلام رو احیا میکنه بجز علامه شیخ حسن الله یاری؟ پس کمک به علامه الله یاری یعنی کمک به امام عصر عجل الله تعالی فرجه و شریف و نزدیکتر کردن ظهور. تا حالا بهش کمک کردی؟